دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. منو کشید سمت خودش و بوسه‌ای به سرم زد و آروم گفت نمیخوام نگران چیزی باشی. بعد این هیچ کسی نمیتونه آسیبی به شما بزنه. اون شب از شدت شوق و هیجان و همینطور دلهره تا نیمه های شب خوابم نبرد. از یه طرف تصور این که طلا خاتون بفهمه اون امارت بزرگی که روزی کلفتش بودم قراره به نام من بشه لبخند به لبم می آورد. اما از طرفیم از دسیسه های طلا خاتون می ترسیدم. طلا خاتون زنی نبود که به این راحتی دست بکشه از کاراش. فردای اون روز با دستور کیومرث اتاقی برای مهسا حاضر کردن. اتاقی در نزدیکی اتاق من. خدم تا ظهر کل اتاقو از وسایل قبلی خالی کردن و مهسا هم وسایلشو تو اتاق چید. یه تخت فرش 6 متری و یه پرده مخمل بلند به دستور من به اتاقش بردن و خیلی زود اتاق شکل قشنگی به خودش گرفت. موقع آماده شدن اتاق چند باری طلا خاتون رو دیده بودم. با صورتی قرمز شده از خشم همراه شیرین تا نزدیک اتاقم اومده بود و برگشته بود. من اما سرخوش از حرص خوردناش مدام با صدای بلند خدمه رو صدا می زدم و به عمدهشون امر و نهی می کردم تا حرصشو بیشتر در بیارم. مهسا که ساکن اتاقه شد انگار خیال منم راحت شد و بعد از اون مهسا رو فرستادم تا همیشه تو مطبخ باشه و موقع کشیدن غذا شخصا اونجا باشه و همه چیز رو چک کنه. 3-4 روزی از اومدن مهسا گذشته بود. دنیا به کامم بود و خیال می کردم دیگه هیچ کسی نمیتونه کامم رو تلخ کنه. طلا خاتون و خان هم به طرز عجیبی سکوت کرده بودن و به ندرت از اتاقشون بیرون می اومدن و من با وجود اینکه ازشون می ترسیدم اما خبر نداشتم که این آرامش قبل از طوفانه. یادم اون روز صبح مهسا رو برای صبحونه آوردن فرستاده بودم اما مهسا هنوز نرفته برگشت و چنان نفس می زد و قرمز شده بود که با تعجب گفتم چی شده مهسا؟ نرفته برگشتی؟ دستی روی قفسه سینش گذاشت و وحشت زده گفت شهناز آبجی، شهناز برگشته. انگار تازه یادم افتاد هوویی به اسم شهناز دارم. هووی قدری که دست بر قضا آبستن بود. زنی که اگر پسر می آورد به واسطه یه حمایت خانواده‌اش از من قوی تر می شد. سریع از جا بلند شدم و از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. شهناز داشت با طلا خاتون احوال پرسی می کرد. شکمش حسابی بالا اومده بود و صورتش ورم کرده بود. با حساب حرف کیومرث شهناز باید 6 یا نهایتاً 7 ماهه بود. اما شکمش به زنای پا به ماه میخورد. دست مهسا رو گرفتم و کشیدمش سمت پنجره و گفتم نگاش کن، شبیه زنای پا به ماه نیست. مهسا با دقت نگاش کرد. چرا؟ شکمش افتاده پایین. انگاری بچه‌ش هم دختره. از شکل شکمش که انگار امروز فردا زایمان میکنه. چپ چپ نگاش کردم. از کی قابله شدی؟ بودو برو یه قابله خبر کن. مهسا با تعجب گفت قابله خبر کنم که چی بشه آبجی؟ نگاهمو دوختم به شهناز. داشت با ناز و ادا همراه طلا خاتون به سمت اتاق میرفت. همونطور که نگاهم به اونا بود گفتم شک افتاده به دلم. یکی این وسط داره دروغ میگه. برو مهسا، برو یه قابله مورد اعتماد بیار. هر وقت برگشتی بیارش تو اتاق طلا خاتون. مهسا با اکراه باشه‌ای گفت و از اتاق بیرون رفت. از شدت عصبانیت نمیتونستم یه جا بند بشم. سهرابو بغل گرفتم و رفتم سمت اتاق طلا خاتون. بی فکر ضربه‌ای به در زدم و به محض شنیدن صدای طلا خاتون در رو باز کردم و داخل شدم. شهناز با دیدنم رو ترش کرد و طلا خاتون که معلوم بود هیچ انتظار نداره اینجوری هویی به اتاقش برم با غیظ گفت اومدی اینجا چیکار؟ نمیترسی ما بلایی سرت بیاریم؟ سرمو بالا گرفتم و همون دم در نشستم و سهرابو نشوندم روی پام و گفتم شاید دلتنگ نوه‌تون شده باشید. آوردمش یه نظر ببینیدش. طلا خاتون اما با نفرت گفت این بچه نوه من نیست. بچه یه ناپاک اون محمود بی پدر رو به بچه من بستی. خیال کردی همه چیز تموم شده؟ خیره شدم به شهنازی که شکمش اونقدر برآمده شده بود که انگار توان حرف زدن و ازش گرفته بود و با طعنه گفتم عروستون پا به ماه انگار. طلا خاتون سری گفت شهناز 7 ماهشه. 2 ماه تا زایمانش مونده. خودم خبر فرستادم بیاد. هرچند خودش میلی به برگشت نداشت. اما گفتم بیاد اینجا بچه‌شو به دنیا بیاره بلکه کیومرث سر عقل بیاد و بفهمه کی بچه خودشه و کی یه نطفه ناپاک رو بسته بهش.
دستمو مشت کردم و با صدای بلندی گفتم حق نداری به بچه من تهمت بزنی. اونی که نطفه ناپاک به ریش پسرت بسته برادرزاده عزیزته. شکمش به زنای پا به ماه میخوره. شک ندارم امروز فرداست که بچهش به دنیا بیاد. منتها با حساب حرف کیومرث این زن 7 ماه قبل با حیله و نیرنگ بهش نزدیک شده. حالا چطور بعد از 7 ماه یه بچه 9 ماهه رو به شکم داره؟ الله اعلم. شهناز عین یه شیر زخمی پرید بهم. دهن تو ببند دختره بی کس و کار. خیال نکن نشستم چیزی بهت نمیگم. میتونی هر حرف مفتی رو به زبون بیاری. طلا خاتون از جا بلند شد. بازومو گرفت و خواست بیرونم کنه. سر خودم عقب کشیدم و گفتم به من دست نزن طلا خاتون. همه چیز امروز مشخص میشه. اگه این زن واقعا 7 ماه آبستنه باید قابل اینو بفهمه دیگه. نباید بفهمه. طلا خاتون اما فشاری به بازوم آورد و با خشم و عصبانیت گفت به برادرزاده من تهمت میزنی؟ به عروس من؟ فکر کردی همه این خودتن؟ معلوم نیست این 2 سال چه غلطی میکردی و با کیا ریخته بودی رو هم. پسر زود باور و بدبخت منو بگو که خام تو شده. فعلا اسب خودتو بتازون. به وقتش حالیت میکنم فرق یه رعیت گشنه پاپتی با اسیرزاده این شهناز چیه؟ اینو گفت و منو هل داد بیرون از اتاق. سهراب بغلم بود و نتونستم زیاد مقاومت کنم. اما تصمیمم برای بردن قابل پیش شهناز جدی بود. با خودم گفتم اصلا صبر میکنم کیومرث که برگشت همه چیزو میذارم کف دستش و بهش میگم قابله رو ببره بالای سر شهناز. جلوی اون که نمیتونستن نقش بازی کنن. 1 ساعت بعد مهسا با قابله جوون ده برگشت. قابله رو بردم تو اتاق خودم و مختصر ماجرا رو بهش گفتم. زن جوون که اسمش نبات بود گفت خانم جان اگه واقعا 9 ماهه باشه با یه نگاه و یه دست زدن مشخص میشه. تو 9 ماه بچه رسیده است. کجاست برم ببینمش؟ با حرص گفتم فعلا تو اتاق خودشونن. اینجا بمون تا خان برگرده. وقتی برگشت برای معاینه میبرمت. مهسا نگران گفت آبجی واقعا میخوای به کیومرث خان بگی؟ میخوای بگی زنت از یکی دیگه آبستنه؟ فکر کردی این تهمت کوچیکه؟ اصلا از کجا اینقدر مطمئنی؟ به خدا که این تهمت اگر ناروا باشه آخر و عاقبت نداره آبجی. با این حرفای مهسا تردید افتاده بود به دلم. اما عزمم جزم بود و واسه همین گفتم کیومرث اصلا شهنازو به عنوان زنش قبول نداره. حتی وقتی بفهمه این زن بدون اجازهش برگشته ممکنه بلوا بپا کنه. بعدش هم من شک ندارم مهسا. شک ندارم اینا یه چیزی رو دارن دروغ میگن. تا من بحثو پیش کشیدم شهناز رنگ به رنگ شد. صداش میلرزید. به خدا که تهش گندش در میاد که بچه از کیومرث نیست. هرچند به این حرفم مطمئن نبودم. اما تخم شک به دلم افتاده بود و باید میفهمیدم حدسم درسته یا نه. تا از هر جور شده بود نبات خانمو نگه داشتم. کیومرث که وارد عمارت شد با شوق بیرون رفتم. مهسا 100 بار تلاش کرده بود تو این چند ساعت که منصرفم کنه. میگفت یهو میبینی اشتباه کردی و این وسط خودت بی‌آبرو میشی. ولی من شک نداشتم که یه کاسه زیر نیم کاسه شهنازه. هنوز به کیومرث نرسیده بودم که در اتاق طلا خاتون باز شد و شهناز آهسته آهسته بیرون اومد. سری نزدیک کیومرث شدم و کنارش ایستادم. کیومرث با عصبانیت رو به شهناز گفت با اجازه کی برگشتی عمارت؟ طلا خاتون اما پشت برادرزادش در اومد. من خبر فرستادم که بیاد. زن تابستنه. نوه ما رو به شکم داره. نمیخوام این بچه جایی جز عمارت پدریش به دنیا بیاد. این حقو دارم یا از اینم میخوای محرومم کنی؟ کیومرث کلافه گفت بدون خبر من نباید برمیگشتی شهناز. بازوی کیومرث رو کشیدم و زیر گوشش گفتم میخوام باهات حرف بزنم. طلا خاتون پیش دستی کرد. جلوی این زنت رو بگیر کیومرث. بعد از 2 سال با یه بچه‌ای که اصلا معلوم نیست پدرش کیه اومده تو این عمارت، خودشو همه کاره این عمارت میدونه. حواست باشه داری به کی بها میدی. زنت با وقاحت قابل خبر کرده، همه جا نشسته گفته بچه‌ای توی شکم شهناز از کیومرث نیست. مردونگی تو رو جلوی دوست و دشمن زیر سوال برده. الحق که کافر همه را به کیش خود پندارد. خودش نطفه ناپاک یکی دیگر رو بسته به تو، خیال کرده برادرزاده منم لنگه خودشه. این بار آخره که چشمی بندم کیومرث. اگر یه بار دیگه زنت پاشو از گلیمش درازتر کنه و بخواد به کسی تهمت ناروا بزنه، این بار خودم پرتش میکنم از عمارت بیرون. کیومرث نگاه تندی بهم انداخت و بدون اینکه جواب مادرش رو بده گفت بیا اتاقم محجبین. ترسیده دنبالش رفتم. هیچ دلم نمیخواست ماجرای قابل آوردن و کیومرث اینجوری بفهمه. اما انگار دیوارای اون عمارتم گوش داشتن و خبرها به سرعت پخش میشد. من میخواستم اول یه بار دیگه
از تاریخ دقیق اون شب نحس ازش سوال کنم و بعد اگر دیدم حساب و کتابم درسته بهش بگم بهتر قابل شهناز رو ببینه تا حدود زایمانش رو حدس بزنه. اینجوری اگر شهناز ریگی به کفش داشت قابل بیخبر از همه جا حقیقت رو میگفت و دستش رو میشد. اما حالا همه چی خراب شده بود. وارد اتاق کیومرث که شدم به محض بستن در، کیومرث به تندی به سمتم برگشت و گفت: چی کار کردی مهجبین؟ قابل خبر کردی؟ میخوای آبروی منو ببری؟ از شدت دلهره بغض چنگ انداخته بود به گلوم و با همون حال گفتم: طلا خاتون بی خود شلوغش کرده. من به هیچ کسی نگفتم قابل خبر کردم. خودم که شهنازو دیدم شک به دلم افتاد. اونقدر شکمش بزرگ بود انگار 9 ماه آبستنه. تو هم بین حرفات گفته بودی 6-7 ماه باید باشه. کیومرث کلافه چنگی به موهاش زد. چون شکمش بزرگه یعنی بچهش از من نیست؟ میفهمی داری چه تهمت بزرگ به دختر دایی من میزنی؟ آره؟ در حالی که دلخور بودم ازش گفتم: ببخشید، نمیدونستم دختر دایی شما ملائک است و محال خطا کنه. من از همون اول که ماجرای نزدیک شدنش رو به تو شنیدم شک کردم. منتها ساکت بودم چون مطمئن نبودم. اما امروز با دیدنش متوجه شدم که شکم درست بوده. اگر خیلی به خودش مطمئنه خب بذاره قابل معاینش کنه. کیومرث دوباره نگاه تندی به هم انداخت. بسه مهجبین. حس میکنم از اختیاراتی که بهت دادم داری سوء استفاده میکنی. به چه حقی بدون خبر دادن به من واسه زنم قابل خبر کردی؟ هان؟ بعد این من چطور دهن این خدمه رو ببندم تا به بچم تهمت بی خود نزنن؟ وقتی گفت زنم قلبم شکست. با خودم گفتم اول و آخرش به قول طلا خاتون تو یه رعیت ساده‌ای و شهناز دختر دایی کیومرث. معلوم بود که در نهایت کیومرث اون رو به عنوان زنش بین اون معرفی میکرد، نه منو با اون گذشته ننگین و عجیبی که داشتم. دندونامو به هم فشردم و گفتم: زنت تا دیروز میگفتی با حیله و نیرنگ بهت نزدیک شده. الان شده زنت. بعدم چطور مادرت 1000 جور تهمت و بچه من میزنه هیچ خبری نیست. اما حالا من یک کلام گفتم قابل بیاد آبروی بچه‌ای به دنیا نیومدت میره. کیومرث که رگ گردنش بیرون زده بود صداشو علنم بالا برد و گفت: خیلی خوب، قابله رو که خبر کردی، بیا بریم تا شهنازو معاینه کنه. اینو گفت و جلوتر از من از اتاق بیرون زد. خوشحال از اینکه به هدفم نزدیک شده بودم دنبالش راه افتادم. شک نداشتم ریگی به کفش شهناز است. مهسا رو صدا زدم تا قابله رو بیاره. کیومرثم رفته بود اتاق مادرش. مهسا دوون اومد و گفت: قابله نیست آبجی. با حرص گفتم: یعنی چی که نیست؟ کجا رفته؟ مگه نگفتم بمونه تا کیومرث خان برگرده؟ حرفم تموم نشده نبات خانوم به سرعت به سمتم اومد. نفس میزد و هول کرده بود انگار. اخ میکردم و گفتم: کجا بودی؟ مگه نگفتم بمون، میخوام شهناز خانوم رو معاینه کنی. ببخشید خانوم، یه لحظه رفتم تا مسترا گلاب بروتون. اشاره‌ای بهش کردم تا همراهم بیاد. پشت در اتاق طلا خاتون که رسیدیم بازوی نبات رو گرفتم و با صدای آرومی گفتم: حواست باشه درست و دقیق معاینه کنی. هرچی هست جلوی همه میگی. فهمیدی؟ سری تکون داد و چشم میگفت. تقی به در زدم و با اجازه کیومرث وارد اتاق شدم. طلا خاتون اونقدر عصبانی بود که صورتش قرمز شده بود. شهنازم علنا گریه میکرد و زیر لب چیزایی میگفت که احتمالاً فحش به من بود. کیومرث با اخمایی در هم رو به قابله کرد و گفت: بیا جلو. میخوام شهناز خانم رو معاینه کنی ببینی چند وقت دیگه زایمان میکنه. قابله با پاهای لرزون جلو رفت. گریه شهناز اما اوج گرفت و با اعتراض گفت: دست درد نکنه پسرمه. خوب موزه این همه صبوری منو گذاشتی کف دستم. 2 سال تموم با همه چیز ساختم. مست میکردی میافتادی به عربده کشی. حتی مادر چشم دیدن تو نداشت ولی من پات موندم. میدونی چند بار آقام اومد گفت متارکه کنم، اما من گفتم نه، شوهرمه، دوستش دارم. این همه صبوری کردم که تهش بشه این که زنت واسه من قابل خبر کنه و بخواد آبرومو ببره. وقتی حقیقتو بفهمی چطور میتونی تو چشمای من نگاه کنی؟ کیومرث کلافه رو گرفت از شهناز. مدام دست به سیبیلاش میکشید و مشخص بود هیچ میلی برای معاینه کردن قابله نداره و فقط میخواد دهن منو ببنده. راستش پشیمون بودم از کارم. بیگدار با آب زده بودم. باید صبر میکردم سر فرصت با کیومرث حرف میزدم و قانعش میکردم تا خودش قابله بیاره بالای سر زنش. نبات خانم نگاهی به کیومرث انداخت و ترسیده گفت: روم سیاه خان زده. چی کار کنم؟ اجازه میدید معاینه کنم؟ طلا خاتون با عصبانیت گفت: بس کیومرث، جمع کن بساطی که این زن را انداخته رو. این زن خیال کرده همه عین خودشن.
معلوم نیست 2 سال آزگار تو شهر غریب چیکار کرده، با کی رفته و پیش کی مونده. حالا با وقاحت ایستاده و به برادرزاده من به زن تو تهمت میزنه. کیومرث اما بعد از لحظاتی سکوت با صدای ضعیفی گفت: معاینش کن زود. با دستور کیومرث نبات خانم نزدیک شهناز شد و ازش خواست به کمر دراز بکشه. از شدت دلهره اما حس می‌کردم قلبم تو دهنم میزنه. مدام لبم و گاز می‌گرفتم و دعا می‌کردم حدسم درست باشه و شهناز بی‌آبرو بشه. چند دقیقه‌ای کار نبات خانم طول کشید. بعد از اینکه معاینش تموم شد عقب کشید و حالا همه ما منتظر به دهن نبات خانم چش دوخته بودیم. حتی حس می‌کردم شهنازم نگران داره نگاش می‌کنه. قد سالی طول کشید تا نبات دهن باز کرد و با صدای لرزونی گفت: آقا، شهناز خانم 7 ماه آبستن هستن. ما تو مبهوت نگاش کردم. طلا خاتون لبخندی از سر پیروزی زد. شهنازم که انگار خیالش راحت شده بود به سرعت از جا بلند شد و نشست. با ناباوری گفتم: امکان نداره. حتما درست معاینه نکردی. یالا یه بار دیگه. اما حرفم با صدای فریاد وحشتناک کیومرث نصفه موند. بسه مهجبین. بسه. یالا برو تو اتاقت. نمیخوام دیگه در مورد این موضوع حرفی بشنوم. طلا خاتون با نیشخندی نگام کرد. حالا فهمیدی ایل و تبار من عین توی قربتی نیستن؟ کیومرث، یادت نره حرفت رو. قول دادی اگر حرف این زنی که اشتباه باشه بعد این بین شهناز و مهجبین با عدالت رفتار کنی. یه شب مهجبین، یه شب شهناز. شب جمعه هم برو پیش این زنی که و بچهش که من هنوز شک دارم از تو باشه. لابد خودش همچین غلطی کرده که تهمتشو به شهناز میزنه. وگرنه کیه که ندونه برادرزاده من از گل پاکتره؟ اصلا چرا آدم باید در مورد زن آبستنی اینطور فکر شیطانی به سرش بزنه؟ با چشمای خیس از اشک نگاهی به شهناز انداختم. چشماش برق میزد و لبخند به لب داشت. کیومرث که دید اونجا وایسادم نگاه تندی به هم انداخت و گفتم برو بیرون مهجبین. برو تو اتاقت. با گریه پاتون کردم و به سرعت از اونجا بیرون زدم. در اتاقو که بستم چشمم به زینب افتاد. تا منو دید با عجله جلو دوید و گفت: خانم جان، من دیدمش. بی‌حوصله گفتم: کی رو دیدی؟ دست باچه گفت: شهناز خانومو دیدم تو حیاط پشتی. این زنه، همین قابله. داشت میرفت مسترا که شهناز خانوم صد راهش شد. یه کیسه پول گذاشت کف دست قابله و چند دقیقه‌ای باهاش حرف زد و بعد سری برگشت سمت اتاق طلا خاتون. با تعجب گفتم: راست میگی زینب؟ این حرفا رو جلوی کیومرث خانم تکرار میکنی؟ زینب یهو دست باچه گفت: چی بگم خانم جان؟ اگه حرف منو باور نکنن چی؟ من فقط خواستم به شما بگم که یه وقت نخوام بلایی سرتون بیارن. بی معطلی دست زینبو گرفتم و گفتم: خودت میدونی دوره باقرخان تموم شده. بعد این کیومرث خان خانه این آبادیه و منم زنشم. زنی که خودت خوب میدونی کیومرث خان خیلی دوستش داره. اگه به من صادقانه خدمت کنی مطمئن باش ضرر نمی‌کنی. میخوام عین این حرفا رو به کیومرث خان بگی. بهش بگی شهناز صد راه قابل شده و بهش پول داده. فهمیدی؟ هر چی دیدی رو مو به مو بهش میگی. زینب با نگرانی گفت: اما اگه حرفمو باور نکنن چی؟ اون وقت بیچاره میشم خانم جان. در حالی که لبخند به لبم اومده بود گفتم: باور میکنه. وایسا همینجا تا کیومرث خان بیاد بیرون. نیم ساعتی تو حیاط موندیم. زینب کنارم روی تخت نشسته بود و مهسا داشت با سهراب بازی میکرد. در اتاق که باز شد چشمم به کیومرث افتاد. زیر بازوی شهنازو گرفته بود و کمکش میکرد تا از اتاق بیرون بیاد. با دیدن اون صحنه حس حسادت عجیبی کل وجودمو گرفت. من تو دوران آبستنیم تنها بودم. اونقدر تنها که حتی روی اینو نداشتم از کسی ویارونه بخوام. گاهی به شدت هوس خوراکی خوردنی چیزی میکردم، اما حتی کسی نبود که بره برام بخره. گاهی دلم میخواست سر روی پای شوهرم بذارم و براش ناز کنم. اما تو کل اون 9 ماه برای شوهری که فکر میکردم از دستش دادم به جاش گریه میکردم. شهناز تا چشمش من افتاد خودشو چسبوند به کیومرث و با ناز و ادا گفت: من میخوام برگردم شیراز کیومرث جانم. اونجا شهره. شفاخونه داره. دلم میخواد بچه‌مون تو شفاخونه به دنیا بیاد. اینجوری خیالم بابت سلامتش راحته. راستشو بخوای من اصلا تو این امارت احساس امنیت نمیکنم. چون خیلی‌ها هستن که چشم دیدن من و آرامشمو ندارن. انگار نمیتونم ببینن من با همه بد و خوبت ساختم و پات موندم. نمه‌اش تا پشت پلک چشمم اومده بود. کیومرث منو دید، اما حتی لحظه‌ای بازوی شهنازو رها نکرد. جلوی چشمای مغموم من شهنازو به یکی از اتاقای بزرگ پایین برد و رو به زینب گفت:
هرچی خانم لازم داره واسش فراهم کن. نشنوم کم و کسری داشته باشه. اینو گفت و بدون اینکه حتی نیم نگاهی به هم بندازه از پله ها بالا رفت و راهی اتاقش شد. مهسا سری نزدیک شد. نشستی چی و نگاه میکنی آبجی؟ زود باش برو دنبالش. نزار کینه و کدورت بینتون باقی بمونه. از من میشنوی دیگه در مورد ماجرای شهناز هم حرف نزن. مگه نمیگی به قابل پول داده؟ مگه نمیگی 9 ماه آبستنه؟ خب نیازی نیست دردسر به جون خودت بندازی. صبر کن ببین بچه‌ش کی به دنیا میاد. به هر حال فرق بین بچه 9 ماهه و بچه 7 ماهه. کمی فکر کردم. بعدم نمیگفت مهسا. انگار عقلش از من بیشتر بود. مهسا سهرابو بغل گرفت و گفت برو آبجی. پاشو برو هر جور شده دل شوهرتو به دست بیار. نگران سهرابم نباش. عین چشمام مراقبشم. تعالی رو جایز ندونستم و باشه‌ای گفتم. و راهی اتاق کیومرث شدم. پشت در اتاق که رسیدم ضربه آرومی زدم. صدای خشک و جدی اما نگرانم کرد. بیا تو. در رو باز کردم و آهسته وارد شدم. تا چشمش به من افتاد دفتر بزرگ روبروش رو باز کرد و گفت کار دارم محجبی. باید تا دیر وقت حساب کتاب زمینا رو یادداشت کنم. لب گزیدم و آهسته گفتم از من دلخوری؟ بدون اینکه سرش رو بالا بگیره گفت برو پیش سهراب. نمیترسی از اینکه تنهاش گذاشتی؟ یه وقت بلایی سرش نیارن. با طعنه حرف میزد. اما من بی توجه به طعنه‌هاش وارد اتاق شدم و در رو بستم. نمیدونستم چطور باید ازش دلجویی کنم. اما قدمی به جلو برداشتم و گفتم من اشتباه کردم کیومرث. ببخشید. نگاه تندی به هم انداخت. همین؟ ببخشید؟ تو میفهمی چه تهمت بزرگی به شهناز زدی؟ شهناز اگر حتی زن من نبود، حتی اگر یه دختر دایی ساده بود، بازم من نمیتونستم همچین تهمتی رو قبول کنم. اونم از طرف تو، تویی که خودت یه زنی، یه مادری. و این حرفا رو بارها شنیدی. وقتی کسی حرفی به سهراب میزنه، چقدر بهت فشار میاد. چطور انتظار داری عین همون حرفو به شهناز بزنی و اون سکوت کنه؟ از تندی کلامش اشکی که تا پشت پلک چشمم اومده بود، اما اجازه باریدن بهش نداده بودم، سرازیر شد. و اونقدری بغض داشتم که دیگه حتی نتونستم کلمه‌ای حرف بزنم. کیومرث اما بی‌حوصله در حالی که سرش به حساب و کتابش گرم بود، دستی تکون داد و گفت برو بیرون محجبی. تنها بذار. تا صبح باید کار کنم. عقب رفتم و از اتاق بیرون زدم. در رو که بستم دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. با گریه به اتاقم پناه بردم. مهسا داشت سهرابو میخوابوند. منو که با صورت خیس اشک دید، اخ میکرد و گفت چی شد آبجی؟ چرا انقدر زود برگشتی؟ منو باش گفتم امشب پیشش میمونی. با غصه گفتم بیرونم کرد. خیلی عصبانی بود مهسا. اصلا نمیشد باهاش حرف زد. مهسا با تأسف سری تکون داد. اشتباه کردی آبجی. بیگدار به آب زدی. ناراحت نشی از حرفم ولی به خودت مغرور شدی خواهر من. حتی منم که خواهرتم جرئت ندارم بهت حرفی بزنم یا نصیحتت کنم. والا از همون موقع که گفتی برم قابله بیارم میخواستم بهت بگم داری اشتباه میکنی. اما خب جرئت نکردم. الانم طوری نشده. یواش یواش از دل شوهر در بیار. اونم مرده. غرور داره. واسش سنگین تموم شده یکی به زنش تهمت زده. حتی اگه زنشو نخواد. اما تو اصلا دیگه تو این ماجرا دخالت نکن. اگه حق با تو باشه تولد این بچه دست مادرش رو میکنه. مهسا داشت حرف میزد که صدای قدمایی به گوشم رسید. صدای حرف زدن و بلند بلند خندیدنم از بیرون میومد. سری به سمت پنجره اتاق رفتم. پرده رو که کنار زدم چشمم به شهناز افتاد. طلا خاتونم همراهش بود. یواشکی لای پنجره رو باز کردم ببینم چی میگن. اونا هم انگار از آن بلند حرف میزدن تا به گوش من برسه. امشب دل کیومرث رو به دست بیار شهناز جان. یه کاری کن بین تو و اون زنی که عدل و انصاف رو رعایت کنه. آخ که با شنیدن این حرفا چه به روزم اومده بود. حالم بد بود. احساس می‌کردم چشمام سیاهی میره. با دست خودم رو بدبخت کرده بودم. پنجره رو بستم و پرده رو کشیدم و اومدم تو اتاق نشستم. اما هنوز 1 ساعت از اون ماجرا نگذشته بود که سر و صدایی از پشت در اومد. سری رفتم و لای در اتاقو باز کردم. شهناز و طلا خاتون پشت در اتاق من دوباره داشتن با هم حرف می‌زدن. شهناز با دیدنم پشت چشمی نازو کرد و گفت عمه جون، کیومرث خودش خبر فرستاد که منو میخواد ببینه. با شنیدن این حرف تموم تنم داشت میلرزید. یعنی کیومرث منو بیرون کرده بود تا با شهناز خلوت کنه. طلا خاتون اما برعکس شهناز منو نادیده گرفت و گفت آره عزیزم، حتما میخواد ازت دلجویی کنه. ایشالله که چشم حسود و بخیلتون بترکه. امشب کنار شوهرت باش، فردا خودم براتون صبونه میارم. و اینطور شد که جلوی چشمای خیس از اشک من
شهناز حقی به در اتاق کیومرث که با اتاق من فاصله زیادی نداشت زد و خیلی زود وارد اتاق شد. در اتاق کیومرث که بسته شد، حس کردم دیگه توان ایستادن و تماشا کردن ندارم. کیومرث بهم قول داده بود. گفته بود شهناز فقط مادر بچشه، نه بیشتر. حالا درست تو شبی که منو پس زده بود، خبر فرستاده بود تا شهناز به اتاقش بره. طلا خاتون با چند قدم بلند به سمتم اومد. با تمسخر نگاهی به صورت خیس از اشکم انداخت و گفت: تهش همینه. یه رعیت بی‌ارزش هرگز نمیتونه زن زندگی پسر من باشه. کیومرث من خانزاده است، اصیل‌زاده است. چه حرف مشترکی با توی غربتی داره؟ تو فقط یه هوس بودی. یه هوس زودگذر که خیلی هم زود از سرش افتادی. الانم اگر اومده پی تو آوردت تو این عمارت واسه خاطر اون بچه‌ایه که اصلا معلوم نیست بچه کیه. اینو گفت و با حالی خوش ازم فاصله گرفت. دست به چارچوب در گرفتم و روی زمین نشستم. مهسا سهراب زمین گذاشت و سری جلو اومد. وزیر بازومو گرفت و منو برد تو اتاق و درو بست. قلبم داشت از سینم بیرون میزد. بیقرار زدم زیر گریه و گفتم: دارم آتیش میگیرم مهسا. قلبم مچاله شده. من چیکار کنم؟ شهناز رفته تو اتاق کیومرث. امشب قراره پیش اون بمونه. من باید چیکار کنم مهسا؟ مهسا با جدیت تشری بهم زد. بسته محجبی، جمع کن خودتو. 100 تا زن تو همین ده هستن که یا هوو دارن یا خودشون زن دومن. مگه اونا چیکار میکنن؟ دارن زندگی میکنن. تو هم یکی عین بقیه. اونت که رنگین تر نیست. تازه بخت باهات یار بوده و بعد از فرار تزروسی با حاجی و اون رسوایی که با محمود داشتی پسر خان تو رو عقد کرده. میفهمی؟ کیومرث خان همین الان بره خواستگاری بهترین دختر آبادی کسی دست رد به سینه‌اش نمیزنه. شوهرت نه یه مرد سندار و شکم گنده از رعیته که هشتش گرون و هش باشه و از سر هوا هوس بخواد زن بگیره، نه یه آدم هوس‌باز و دله. همچین مردی رو نباید یه روزم ناراحت کنی محجبین. شده از خودت بگذری، نباید دل شوهرتو بشکنی. شوهرت خانه این آبادیه. بفهم داری با زندگی چی کار میکنی. الانم اینجوری نکن. فردا که شد اون زنی که از اتاقش رفت میری دیدنش. اونم با روی خوش. اصلا هم به روش نمیاری که دیشب با اون یکی زنش بوده. این دلخوری رو تو باید تمومش کنی. مهسا خیلی راحت حرف میزد. اما اون که جای من نبود. اون که عین من قلبش آتیش نگرفته بود. با دلداری های مهسا و شربت گلابی که به زور به خوردم داد کمی آروم گرفتم. مهسا مجبورم کرد بخوابم و خودشم سهرابو برداشت و رفت اتاق خودش تا من بدون حضور بچه خواب راحتی داشته باشم. اما مگه خواب به چشمم می اومد؟ از فکر تنها بودن شهناز با کیومرث تو دلم انگار رخت می شستن. 100 بار طول و عرض اتاقو طی کردم. 10 بار تا جلوی در رفتم تا برم در اتاق کیومرث. گفتم اصلا میرم خودمو میزنم به قش و صف. ولی نمیذارم شهناز شب اونجا بمونه. اما نتونستم. یعنی نمیخواستم جلوی شهناز غرورمو بشکنم. با خودم گفتم شهناز آبستنه. اصلا با اون وضعیت مگه کیومرث میتونه بهش نزدیک بشه؟ و با همین حرف خیالم کمی آسوده تر شد. حدوداً 2-3 ساعتی از رفتن شهناز به اتاق گذشته بود و من هنوز بیدار بودم که با صدای حقق ریزی که از پشت در به گوش میرسید سریع از جا بلند شدم. عمارت تو سکوت فرو رفته بود و جز صدای اون حقق گریه صدای دیگه‌ای به گوش نمیرسید. آروم چفت در رو انداختم و لای اونو باز کردم و نگاهی به اطراف انداختم که یهو تو نور کم فانوسای جلوی در چشمم به شهناز افتاد. با لباسی به هم ریخته و حالی پریشون داشت به سمت پله ها میرفت. ناخودآگاه لبخندی روی لبم نشست. پس کیومرث نذاشته بود شهناز شبو پیشش بمونه. با دیدن این صحنه انگار آب سردی روی آتیش درونم ریختن و نمیدونم چی شد که نتونستم جلوی زبونمو بگیرم و آهسته شهنازو صدا زدم. با گریه به سمتم برگشت. منو که دید اخماش در هم شد و سری جلوی گریه‌ش رو گرفت. چیه؟ داشتی دق می‌کردی از این که من پیش کیومرث بودم؟ نیشخندی زدم و گفتم نه، داشتم ذوق می‌کردم که شوهرم حتی یه شبم تو رو تو اتاقش نگه نداشت. تو هم برو تا صبح به حال زار خودت گریه کن بیچاره. با حرص نگام کرد. تک تک اعضای صورتش می‌لرزید از شدت خشم. اما دیدن حال روز شهناز حسابی منو سر حال آورده بود. حس می‌کردم بیشتر از گذشته عاشق کیومرثم. واسه همین به خودم قول دادم تو اولین فرصت دلشو به دست بیارم و نذارم کینه و کدورت بینمون طولانی بشه. بعدم بی‌معطلی وارد اتاق شدم. پرده رو کشیدم و تو نور کم خیره شدم به شهنازی که داشت با حرص از پله‌ها پایین میرفت. تازه از دیدم دور شده بود و شاید 5-6 پله به زمین مونده بود که صدای جیغی به گوشم رسید. با فکر این که ممکنه شهناز زمین خورده باشه
معطل نکردم و هر زده بیرون دویدم و به سمت پله ها رفتم. حدسم درست بود. شهناز از پله ها زمین افتاده بود و به نظر بیهوش شده بود. با صدای بلندی کیومرث رو صدا زدم و خودم به سرعت پایین رفتم. بالای سر شهناز که رسیدم، سرش رو روی پام گذاشتم و با صدای بلندی فریاد زدم: کمک! به داد برسید! طلا خاتون! کیومرث خان! خیلی زود اول مراد و خدمه و بعد طلا خاتون و باقر خان و کیومرث سر رسیدن. طلا خاتون با دیدن جسم بیجون عروسش جیغی کشید و جلو دوید. سر خودم رو عقب کشیدم و گفتم: از پله ها افتاد. من زبونم بند اومده بود. تازه فهمیده بودم چی کار کردم و چطور بیگدار به آب زدم. هر کسی منو بالای سر شهناز میدید اولین حدسش این بود که من شهناز رو به این حال و روز انداختم. طلا خاتون سراسیمه اومد سمتم. شونمو گرفت و هلم داد عقب و فریاد زد: تو هلش دادی زنی که تو این بلا رو سرش آوردی. آخه دشمنی تا چه حد؟ و همون لحظه کسی بازومو گرفت و از روی زمین بلندم کرد. کیومرث بود. منو عقب زد و خودش بالای سر شهناز نشست و رو به مراد با صدای بلندی گفت: طبیب خبر کن مراد. یکی بره پی قابله. سریع دست به جنبونید. با ترس نگاشون کردم. خدا شاهد بود من راضی نبودم بالای سر شهناز یا بچهش بیاد. اصلا اگر من همچین کاری کرده بودم چه دلیلی داشت خودم بقیه رو خبر کنم؟ اون لحظه اما نمیتونستم حرف بزنم. کیومرث خم شد و توی حرکت سریع شهناز رو بغل گرفت و به سمت نشیمن برد. رد مایه‌ای که روی زمین ریخته بودم و وحشت به جونم انداخت. طلا خاتونم با گریه به دنبال کیومرث و شهناز رفت. در نشیمن که بسته شد، خان با چند قدم کوتاه به هم نزدیک شد. از ترس داشتم پس میافتادم. روبرو ایستاد و خیره شد بهم و با صدای آرومی که فقط خودم بشنوم گفت: چطور تو اولین نفر رسیدی بالای سر شهناز؟ زبونم عین یه تیکه چوب خوش شده بود. انگار واقعا مقصر اون ماجرا بودم. به هر سختی بود زبون چرخوندم و بریده گفتم: من بیدار بودم. اول صدای گریه شنیدم. دیدم شهناز خانم با گریه از اتاق کیومرث خان بیرون رفت. از پنجره داشتم نگاش میکردم. از دیدم که دور شد، یه دفعه صدای جیغش بلند شد. گفتم حتما از پله ها. با صدای فریاد ساکت باشه خان قالب تویی کردم. خان که از مردا رو صدا زد و با جدیت گفت: این زنیکه رو ببرش زیر زمین. تا زمانی هم که نوه من به سلامت دنیا نیومده همونجا میمونه تا تکلیف این ماجرا روشن بشه. وحشت زده نالیدم: نمیتونید همچین کاری بکنید. کیومرث خان اجازه نمیده. و جیغ زدم و پا به زمین کوبیدم. آدمای کیومرث هم انگار جرأت نزدیک اومدن و بردن منو به زیر زمین نداشتن. اما با تشر خان و عصبانیتش بالاخره دوتاشون جلو اومدن و یکیشون بازومو گرفت که صدامو بالاتر بردم و گفتم: کیومرث خان، به من دست نزن. حق ندارید منو ببرید. من اگر نیومده بودم و کمک نخواسته بودم هیچ کسی نمیفهمید شهناز افتاده. ولم کنید. اما بی توجه به اعتراضم منو به زیر زمین بردن. انتظار داشتم کیومرث صدای داد و فریادمو بشنوه و بیاد سراغم. اما هیچ خبری از کیومرث نبود. نرسیده به زیر زمین چشمم به مهسا افتاد. سهراب و بغل گرفته بود و داشت به سمتمون میومد. نزدیک شد، هل زده گفت: چی شده آبجی؟ از ترسم مجبور شدم این بچه رو خوابالود همراه خودم بیارم. چه خبره تو این امارت؟ چنگی به بازوش زدم و گفتم: مهسا، تو رو به روح ننه قسم چشم از بچم بر ندار. حتی یه ثانیه رهاش نکن. به هیچ کسی اعتماد نکن. منو میندازن اینجا حتما یه بلای سر بچم میارن. مهسا که تازه از خواب بلند شده بود و گیج و منگ بود گفت: باشه آبجی، من که نمیفهمم چی شده، ولی خیالت بابت سهراب راحت باشه. مرد بازومو کشوند و منو به سمت اون زیر زمین کذایی برد. لحظه آخر دستی به موهای آشفته سهرابم کشیدم و با گریه وارد زیر زمین شدم. زیر زمینی که هرگز فکر نمی‌کردم دوباره پام بهش باز بشه. بعد از بسته شدن در خودم رو لعن و نفرین کردم که چرا به داد شهناز رسیدم. کسی که منو ندیده بود. میتونستم به راحتی رهاش کنم تا همونجا یه بلایی سرش بیاد و شر خودش و بچه‌ش از سرم کم بشه. همون کاری که اونا با من کرده بودن. غیر این بود که اونا می‌خواستن منو از زندگی کیومرث حذف کنن. لحظه ای آروم و قرار نداشتم. مدام راه میرفتم و گریه میکردم. انتظار داشتم هر لحظه کیومرث سر برسه و منو از اونجا نجات بده و نذاره تو اون زیر زمین نمور بمونم. زیر زمینی که پر از خاطرات تلخ بود برام. نمیدونم چه ساعتی از شبانه روز بود که روی زمین نشسته بودم و سرمو روی زانوهام گذاشته بودم. رفت و آمد و همه تو عمارت زیاد بود و
از سر و صدایی که از حیاط به گوش می رسید هیچی دستگیرم نمی شد. چند باری صدای فریاد طلا خاتونم به گوشم رسیده بود که از خدمه خواسته بود آب گرم و پارچه تمیز بیارن. حدس می زدم شهناز در حال زایمان باشه. با خودم گفتم اصلا شاید افتادنشم نقشه خودش باشه تا زودتر به دنیا آمدن بچه‌ش رو عادی جلوه بده. از این زن هیچی بعید نبود. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که با صدای باز شدن در سریع از جا بلند شدم. فکر می کردم کیومرثه، اما نبود. زینب بود. سریع از پله ها پایین اومد و گفت بیاین بیرون خانم جان. کیومرث خان تازه با خبر شدن شما رو انداختن اینجا. از من خواستن بیام اینجا شما رو بیارم بیرون. پرسیدم خودش کجاست؟ زینب نگران گفت چی بگم خانم جان؟ اون بالا اگه بدونید چه خبره؟ قیامته. شهناز خانم افتاده رو اون ریزی. با همون حالش مدام فریاد میزد و شما رو فحش میداد. مدام میگفت شما اونو هل دادید. ولی من که میدونم دروغ میگه خانم جان. شما اگر هلش دادی دلیلی نداشت برید بالای سرش رو کمک بخواید. منتها خان و طلا خاتون دنبال بهونن تا زهرشون رو به شما بریزن. من میدونم شما دلتون پاکه و با اینکه شهناز خانم این همه بدی به شما کرده راضی با آسیب دیدنش نبودید. وگرنه بالا سرش نمیرفتید. کلافه گفتم اینقدر سغرا کبرا نچین زینب. کیومرث خان کجاست؟ بالا چه خبره؟ کیومرث خان دم نشیمن هستن خانم. شهناز خانم 2 ساعت از در دارن فریاد میزنن اما هنوز بچه‌شون به دنیا نیومده. 2 تا قابله ده خودمونم بالا سرشن. مراد رو هم فرستادن تا یه قابله از ده بالا بیاره. گفتن تا طلوع صبح اگه بچه به دنیا نیومد باید برن شهر شفاخونه. با تعجب گفتم خب چرا زودتر نمیرن؟ خود شهناز خانم اجازه نمیدن. گریه میکنن میگن میترسم تو راه بچه‌م به دنیا بیاد و خفه بشه. والا نه به اصرار اولش برای رفتن به شهر و زایمان تو شفاخونه، نه به اصرارش برای زایمانش تو امارت. الحق که یه ریگی به کفش داره این زن. پاتوند کردم و جلوتر از زینب از زیر زمین بیرون زدم. به سمت نشیمن رفتم. کیومرث نگران داشت جلوی در قدم میزد. سری به سمتش رفتم و گفتم بچه به دنیا نیومد. کیومرث دلخور نیم نگاهی به هم انداخت و زیر لب نهی گفت. جلوتر رفتم. باید کیومرث رو مطمئن می‌کردم که من تو اون ماجرا گناهی نداشتم. واسه همین نزدیکتر شدم و گفتم کیومرث جان تو که میدونی من کاریش نداشتم. خودش از پله ها افتاد. من اونقدر غصه دار بودم که خوابم نبرده بود. داشتم از پنجره آسمون رو نگاه می‌کردم که دیدمش از اتاق بیرون زد. حالش به قاعده نبود. پریشون حال بود و گریه می‌کرد. از دیدم که دور شد طولی نکشید که صدای جیغ خفه‌ای به گوش رسید. کیومرث جان خودت خوب میدونی من میتونستم نرم بالای سرش. میتونستم بگیرم به خوابم و نشیده بگیرم اون صدا رو. فاصلش از در عمارتم اونقدر زیاد بود که محال بود صداش به گوش کسی برسه. یا حداقل به اون زودی برسه. خود من چند باری فریاد زدم تا بقیه بیدار بشن. من اگر میخواستم بالای سر شهناز بیارم چرا باید بعدش خودم برم بالای سرش؟ میتونستم سری برگردم اتاقم و خودم رو به خواب بزنم. کسی هم نمیتونست تهمتی به هم بزنه. من اگر رفتم بالای سرش فقط از سر دلسوزی بود. وگرنه اگر میخواستم این خودشون باشم باید رهاش میکردم و میرفتم. کیومرث بی حرف بازومو گرفت و منو کشید سمت خودش و با صدایی گرفته و پربغضی زیر گوشم گفت میدونم تو مقصر نیستی. فقط دعا کن مهجبین. دعا کن که این بچه به سلامت به دنیا بیاد وگرنه عذاب وجدانش تا ابد گریبانگیر من میشه. اگه من با چشم گرون از اتاقم بیرونش نمیکردم شاید به این حال و روز نمیافتاد. از اینکه کیومرث منو مقصر نمیدونست نفس راحتی کشیدم و گفتم انشالله که به سلامت به دنیا بیاد. ولی تو هم مقصر نیستی. از کجا میدونستی همچین اتفاقی ممکنه بیفته؟ کیومرث بی حرف ازم فاصله گرفت. صدای ناله و گریه شهناز به گوش میرسید و من با وجود نفرتی که ازش داشتم ولی دلم به حالش میسوخت. مراد با قابله 3 برگشت. طلا خاتون با چشمای قرمز شده از گریه از اتاق بیرون زد. منو که نزدیک کیومرث دید با خشم و عصبانیت فریاد زد این اینجا چه غلطی میکنه کیومرث؟ میدونی که اگر شهناز بفهمه چطور حالش بد میشه؟ زن بیچاره همین الانم از قصه بلایی که سرش اومده نمیتونه زایمان کنه. حالا حساب کن بفهمه این زنی که پشت در اتاقشه. کیومرث بی حوصله گفت بس کن ننه. من حوصله این حرفا رو ندارم. چی شد؟ بچه به دنیا نیومد؟ طلا خاتون نگاه تندی به من انداخت. نه. اگه این کلاغ شوم گورشو گم کنه شاید فرجی بشه. با بغض عقب رفتم.
من اگر رفته بودم اونجا فقط برای دلجویی کردن از کیومرث بود. با شنیدن حرفای طلا خاتون با خودم گفتم هر بلایی سر شهناز اومد به درک. اینا مگه خودشون به من رحم کردن که من بخوام واسهشون دل بسوزونم؟ از همون اولم اشتباه کردم، به دادش رسیدم. واسه همین بی حرف از پله ها بالا رفتم. هوا داشت روشن می شد و سهراب تو اتاق پیش مهسا خوابیده بود. تا در اتاقو باز کردم، مهسا سراسیمه بلند شد و نشست. چشمش که به من افتاد نفس راحتی کشید و گفت معجبی، به خدا یه جوری منو از اینا ترسوندی که از ترس اینکه یکی بیاد بلایی سر این بچه بیاره خواب چشمم نیومده. حالا چی شد؟ بچهش به دنیا اومد؟ رفتم کنار سهراب دراز کشیدم و آروم گفتم نه، میگم بچهش نچرخیده. مهسا با تعجب گفت ای بابا، خدا رحم کنه. عروس فتانه خانمو یادته؟ اگه یادت باشه دخترش هم کلاسیت بود. پارسال هم خودش فوت شد هم بچهش. میگفتم بچهش نچرخیده که اینجوری شده. دستمو نوازش با روی موهای سهراب کشیدم و سعی کردم به هیچی فکر نکنم و گفتم میخوام بخوابم مهسا. کل شب بیدار بودم. اگه خواب بودم و بچهش به دنیا اومد بیدارم کن و به هم خبر بده. مهسا گفت نمیری اتاق خودت آبجی؟ نه، همینجا میخوابم. انقدر خسته بودم که خیلی زود چشمم گرم شد و خوابم برد. وقتی چشم باز کردم که آفتاب از لای پرده تا وسط اتاق اومده بود که شوق به بدنم دادم و نگاهی به اطراف انداختم. خبری از مهسا و سهراب نبود. سر 4 قدم و سرم انداختم و از اتاق بیرون زدم. عمارت تو سکوت عجیبی فرو رفته بود و همچین سکوتی واسه اون ساعت از روز زیادی عجیب به نظر می اومد. از ایوون طبقه بالا نگاهی به اطراف انداختم. مهسا لب حوض نشسته بود و دست و صورت سهرابو میشست. واقعا حضورش واسم نعمت بزرگی بود. چند پله که پایین رفتم صدای گریه ضعیفی به گوشم رسید. خبری از کیومرث و ماشینش هم نبود. کنجکاو به سمت مهسا رفتم و گفتم این موقع ظهر چرا عمارت اینقدر خلوته؟ شهناز چی شد؟ زایمان کرد؟ بچه‌ش چیه؟ مهسا لب گزید و آهسته گفت طلا خاتون قدغن کرده کسی در مورد بچه حرفی بزنه آبجی. با تعجب گفتم چرا؟ مگه چی شده؟ مهسا نگاهی به نشیمن انداخت. رد نگاهش رو دنبال کردم. طلا خاتون با نفرت داشت نگام میکرد. سری سهراب و بغل گرفتم و همراه مهسا به سمت اتاقم رفتیم. وارد اتاق که شدیم سری رو به مهسا گفتم حرف بزن دیگه. 2 ساعت خوابیدم، قیامت شده انگار. مهسا با صدای آرومی که به زور میشنیدم گفت واقعا قیامت شده آبجی. تو که خوابیدی من از سر کنجکاوی رفتم سمت حیاط. نیم ساعتی گذشت تا بالاخره بعد از کلی گریه وزاری شهناز و دعاهای طلا خاتون صدای گریه بچه بلند شد. طلا خاتون سری رفت داخل. کیومرث هم سری پشت سرش رفت. کل خدمه کنجکاو بودن بدونم بچه‌ای که 7 ماهه به دنیا اومده سالمه یا نه. چند دقیقه همونجا وایستاده بودیم و منتظر بودیم که 2 تا از قابله ها بیرون اومدن. هر دو ناراحت و گرفته بودن. من با خودم گفتم حتما دست شهناز رو شده و فهمیدم بچه 9 ماه است نه 7 ماهه. اما هیچ خبری نبود تا اینکه بالاخره زینب به بهونه جمع و جور کردن نشیمن رفت داخل. گفت میخوام برم ملحفه های کثیفو بیارم بیرون. اما طولی نکشید که صدای داد و بیداد طلا خاتون اومد. همه رو از نشیمن بیرون کرد. گفت هیچ کسی حق نداره به شهناز و بچهش نزدیک بشه. کیومرث خانم با حالی خراب از نشیمن بیرون اومد و سوار ماشینش شد و رفت. دیگه مطمئن شده بودم که دست شهناز رو شده. اما زینب که با قابله 3 بیرون اومد یواشکی به هم گفت بچه شهناز کور مادرزاد به دنیا اومده. میگفت بچه 7 ماهه هم نبوده. اما قابله ها واسه حفظ آبرو به دروغ گفتم بچه 7 ماه است. وحشت زده نگاش کردم و گفتم یعنی چی کور مادرزاده؟ از کجا فهمیدن؟ بچه که زبون نداره حرف بزنه بگه هیچ جا رو نمیبینه. مهسا با غصه گفت چی بگم آبجی؟ خدا به اون بچه رحم کنه. اما زینب میگفت یه نظر بچه رو دیدم. میگفت اصلا چشم نداشته. میگفت یه چیز سفید پشت پلکش بوده. قابله گفته انگار چند سال پیش همچین نوزادی رو به دنیا آورده. اما اون فقط یه چشمش اینجوری بوده. این طفل معصوم اما هر 2 چشمشه. خدا خودش بهش رحم کنه. صدای گریه شهناز خانم هنوز قطع نشده. طلا خاتونم بچه رو سپرد به قابله و چند نفر رو فرستاد یکی رو پیدا کنن تا بچه رو شیر بده. شهناز که همش جیغ میزد و میگفت شیرش نمیدم. خودم صداشو میشنیدم آبجی. میگفت این بچه من نیست.
اصلا زده بود به سرش آبجی. انقدر گریه کرد و زمین و زمانو فحش داد که صداش کل عمارت رو گرفته بود. موندم تو چطوری بیدار نشدی از خواب. آخرش هم خان یکی زده تو گوشش و کلی حرف وارش کرده تا ساکت شده. الانم شهناز و بچه و یه دایی که تازه آوردنش تو نشیمنن. یکی رو هم مراد فرستاد خبر ببره برای پدر شهناز تا بیا دختر و نوش رو ببینه. طلا خاتون میگفت باید این بچه رو ببرن شهر تا 4 طبیب معاینش کنن بلکه علاجی داشته باشه دردش. با حرف 2 قابله که نمیشه جلو رفت. باقر خانم موافق بود. بعدم که همه خدمه رو فرستادن پی کارشون. باورت نمیشه. حتی یه کاسه کاچی واسه شهناز نبردن. قابله میگفت اون ریزیش زیاد بوده. منتها کسی دل خوشی ازش نداشتی که واسش خوراکی ببره. طلا خاتونم انگار از شدت ناراحتی پاک فراموش کرده که به خدمه بسپره واسش بپزن. از بس که این زن با خدمه بد کرده کسی حتی چشم دیدنشو نداره. چه رسد به این که بخوان سر خود برن واسش کاچی بپزن. با بهت و ناباوری سهراب و بغل گرفتم و به حال روز شهناز فکر کردم. اگه اون بچه از کیومرث نبود پس از کی بود؟ هیچ کسی تو عمارت نبود که بهش شک داشته باشم. رو کردم به مهسا و آهسته گفتم کی بهت گفت بچه 9 ماه است؟ مهسا لیوان آبی آماده کرد و داد دستم. زینب میگفت آبجی. میگفت هر 3 قابله یواشکی هی پچ پچ میکردن که این بچه رسیده است. زینبم یه نظر بچه رو دیده. میگفت خیلی درشت بوده. آخه کجا دیدی بچه یه 7 ماه درشت باشه؟ من مطمئنم طلا خاتون و خان هم بو بردن. منتها به روی خودشون نمیارن. حالا کی گنده این کار در بیاد خدا عالمه. نمیدونستم باید برای شهناز دلسوزی کنم یا نه. به هر حال داشتن همچین بچه‌ای اونم برای زنی به مغروری شهناز حسابی سنگین بود. سعی کردم افکارم و پس بزنم و حواسم به سهراب باشه. اما بیقرار برگشتن کیومرث بودم. مهسا میگفت با حال خراب از عمارت بیرون زده و من حسابی نگرانش بودم. در واقع کل قصه من بابت کیومرث بود. وگرنه ناراحتی و گریه شهناز و حرص و جوش خوردنای طلا خاتون هیچ اهمیتی برام نداشت. هرچند ته دلم کمی به حالشون میسوخت. اما وقتی یاد فردوس و مظلومیتش و مرگ ناراحت کنندش میافتادم ترجیح میدادم برای همچین آدمای دلسوزی نکنم. بدجنس نبودم. اما ته دلم میگفتم حق طلا خاتون داشتن همچین عروسیه. این همه به بچه پاک و مظلوم من تهمت زد. حالا حقشه که دختر برادرش بچه یکی دیگر رو جای نوش جا بزنه. تا غروب خبری از کیومرث نبود. چند باری شهناز رو دیده بودم که با قدمای کوتاه به کمک یکی از خدمه رفته بود سمت مسترا. حتی صدای گریه ضعیف بچه رو هم شنیده بودم. زینب میگفت شهناز حتی به بچه شیر هم نداده. گفته این بچه من نیست. یادم دمدمای غروب بود که صدای ماشین به گوشم رسید. سری سهراب و سپردم به مهسا و دویدم تو حیاط. کیومرث داشت لبه حوض صورتش رو میشست. جلو رفتم و لبه حوض نشستم. چشماش قرمز بود و صورتش حسابی آشفته. با غصه سلام کردم و گفتم خوبی دردت به سرم؟ ببین با خودت چی کار کردی؟ رنگ به صورت نداری. حتما از دیروز تا حالا هیچی نخوردی. با گوشه 4 قدم دست و صورتش رو خوش کرد. حس کردم بغض داره و هر لحظه ممکنه گریه کنه. واسه همین دستش رو گرفتم و آهسته گفتم بریم پیش سهراب. بچه‌م از صبح داره بهونه‌تو میگیره. از جا بلند شد و بی حرف به سمت پله ها رفت. بی حرف دنبالش راه افتادم. اما نرسیده به پله ها حس کردم الانه که زمین بخوره. سری زیر بازوشو گرفتم و گفتم الهی تصدقت بشم. بیا کمکت میکنه. و کمکش کردم و بردمش تو اتاقم. مهسا تا ما رو دید سلام آرومی کرد و به سمت در رفت. ازش خواستم شام کیومرث رو بیاره تو اتاق. کیومرث بیرمق نشست و تکیه داد به پشتی و با صدای گرفته ای گفت بچه رو دیدی؟ با غصه کنارش نشستم. دلم داشت آتیش میگرفت واسش. اصلا نمیدونستم کیومرث خبر داره که این بچه 7 ماه نبوده یا نه. نه جونم. طلا خاتون قدغن کرده کسی بره دیدن بچه. کیومرث آهی از ته دل کشید. من مقصر بودم. اگه دیشب با اون حال روز نمیذاشتم بره، اگه نمیافتاد و 7 ماه بچه به دنیا نمیومد، شاید اینجوری نمیشد. دستم رو روی دستش گذاشتم و گفتم این چه حرفیه کیومرث؟ اون بچه حتی اگه 2 ماه دیگه هم به دنیا میومد، باز وضعش همین بود. کیومرث اما سکوت کرده بود و هیچی نمیگفت. مهسا که شام آورد با 1000 جور خواهش و تمنا چند لقمه‌ای به خوردش دادم. غذاش که تموم شد نگام کرد و با ناراحتی گفت میخوام برم بچه رو ببینم. همراه هم میای؟
راستش هیچ میلی به دیدن بچه نداشتم، اما نمیخواستم تنهاش بذارم. واسه همین مهسا رو صدا زدم تا هوای سهراب رو داشته باشه و خودم همراه کیومرث به سمت نشیمن رفتم. میدونستم طلا خاتون چشم دیدن منو نداره. وارد نشیمن که شدیم فقط یه زن غریبه بالای سر بچه بود. نه خبری از شهناز بود، نه طلا خاتون. کیومرث با قدم‌های سوس جلو رفت. دست دراز کرد و بچه رو از اون زن که انگار دایش بود گرفت. بعدم رو کرد به من که سر جام ایستاده بودم و گفت: بیا جلو، نمیخوای ببینیش؟ با اکراه جلو رفتم. هر کسی با دیدن اون بچه یه درشت و سرخ و سفید متوجه میشد که این بچه 9 ماهه به دنیا آمده. اما راستش اونقدر حال کیومرث بد بود که نخواستم ماجرای تولد بچه رو پیش بکشم. واسه همین کنارش نشست. نوزادی که تازه فهمیده بودم دختره دهن میچرخوند و بیقرار گریه میکرد. چشمای درشتش عجیب ترین و ترسناک ترین چیزی بود که تا اون لحظه دیده بودم. حلقه چشمش سفید بود. کیومرث با حالی خراب رو به دایه گفت: چرا گریه میکنه؟ دایه با غصه گفت: شیرمو نمیخوره خانزاده. به خدا هر کاری بگید کردم. هر چی آوردن خوردم. اما اصلا شیرمو نمیخوره. تو رو خدا از دست من عصبانی نشید. اما این بچه مادرشو میخواد. یه بار به زور مادرشو مجبور کردم بهش شیر بده. با چنان ولعی شروع به خوردن کرد که آدم دلش کباب میشد. منتها شهناز خانوم میگن بهش شیر نمیدن. حتی وسایلشون رو جمع کردن و رفتن توی یکی از اتاقا. هرچی هم من و زینب التماسش کردیم فقط یه بار دیگه به بچه شیر بده، حریفشون نشدیم. کیومرث کلافه و عصبی بچه رو گذاشت بغل دایه. یه چیزی بهش بده آروم بگیره. میرم مادرشو میارم. چشم گرفتم از بچه و سری دنبال کیومرث رفتم. میترسیدم با اون حال خرابش کار دست خودش بده. کیومرث بی‌معطلی به سمت شاهنشین رفت. طلا خاتون دراز کشیده بود و سرشو با دستمال بسته بود. به محض ورود ما اما بلند شد نشست و با اعتراض گفت: کسی در زدن رو بهت یاد نداده پسر؟ کجا بودی تا حالا؟ تو مگه زن زایمان نکرده؟ واسه چی نموندی بالا سرش؟ کیومرث بی توجه به سوالات مادرش گفت: شهناز کجاست ننه؟ طلا خاتون نگاه بدی به من انداخت. شهنازو میخوای چه کار؟ تا این فتنه همراهته، با شهناز چی کار داری؟ هان؟ کیومرث صداشو بالا برد. جواب منو بده ننه. شهناز کجاست؟ مگه زایمان نکرده؟ مگه اون طفل معصوم بچهش نیست؟ پس واسه چی بهش شیر نمیده؟ چرا همتون اون بچه رو ول کردید به امون خدا؟ طلا خاتون با حرص گفت: صداتو بیار پایین. از وقتی با این زنی که گشتی گستاخ شدی کیومرث. از کی تا حالا صداتو رو من بالا میبری؟ شهنازو میخوای چیکار؟ تا این زن هست به شهناز چیکار داری؟ کیومرث که خسته و کلافه بود از لای دندونای کلیز شدهش غرید: با اعصاب من بازی نکن ننه. میگم شهناز کجاست؟ چرا بچه‌شو شیر نمیده؟ طلا خاتون بی‌حوصله گفت: رفته بخوابه. تو اتاق کنار پله هاست. نری صداتو بندازی رو سرتا. این زن تازه زایمان کرده. حال درست درمونی نداره. وضعیت بچه‌تون رو هم که میدونی. وقتی گفت بچه‌تون تعجب کردم. فکر می‌کردم لااقل طلا خاتون قبول داره این بچه کیومرث نیست. اما انگار این زن نمیخواست گناه برادرزادش رو قبول کنه. شایدم به نفعش نبود که قبول کنه. کیومرث که از شاهنشین بیرون زد، دنبالش نرفتم و قدمی به سمت طلا خاتون برداشتم و با صدای آهسته گفتم: من میدونم، شما هم میدونید که این بچه کیومرث نیست. حالا چرا میخواید این حقیقت رو مخفی کنید و کیومرث رو عذاب بدید؟ الله اعلم. طلا خاتون نگاه تندی به هم انداخت. دهن تو ببند. هرچی آتیشه از گور تو بلند میشه. یالا گم شو برو بیرون تا یه بلایی به سرت نیوردم. با شنیدن صدای فریاد شهناز و کیومرث بی‌معطلی بیرون دویدم. طلا خاتونم سراسیمه دنبالم اومد. با دیدن کیومرث که با خشم دست دور موهای شهناز پیچیده بود و اونو به سمت نشیمن میبرد، جیغی کشیدم و جلو دویدم. بازوی کیومرث رو گرفتم و با التماس گفتم: کیومرث جانم، چی کار میکنی؟ ولش کن. شهناز جیغ میکشید و فحش میداد و همین کاراش کیومرث رو عصبانی تر میکرد. اون بچه من نیست. شماها کورش کردید. این زن هر جایی و خرابت واسم دعا گرفته تا این بلا سر بچم بیاد. الهی نیست و نابود بشید همتون. الهی یه روز خوش تو زندگیتون نبینید. طلا خاتون جلو اومد و بازوی شهناز رو گرفت و به سختی کیومرث رو ازش جدا کردیم. کیومرث نفس میزد و منتظر تلنگری بود تا دوباره به شهناز حمله کنه. طلا خاتون هم با گریه گفت:
چی کار میکنی کیومرث؟ این چه رفتاریه؟ این زن تازه زایمان کرده. جای دلداری دادنته؟ این زنی که یه فتنه چی تو گوشت خونده که از ما بیزار شدی. چطور دلت میاد دست رو زن زاوت بلند کنی؟ زنی که ساعتها درد کشیده و با مرگ دست و پنجه نرم کرده تا بچه تو به دنیا بیاره. شهناز بلند بلند گریه میکرد و بی دلیل منو فحش میداد. تو دلم گفتم حقت بود کیومرث رو عقب نمیکشیدم تا به حد مرگ کتک بخوری. بلکه زبون باز کنی و بگی بچه از کیه. کیومرث از شدت خشم کبود شده بود و رگ گردنش بیرون زده بود. به سختی نگهش داشتم تا دوباره به سمت شهناز حمله ور نشه. مراد که با سر و صداها اومده بود و وسط ماجرا بود، یکی از خدمه را صدا زد تا لیوان آبی واسه آقا بیاره. اما کیومرث اونقدر عصبانی بود که دست خدمه را پس زد و فریادش به آسمون رفت. تو مادری؟ اصلا تو آدمی شهناز؟ چطور میتونی انقدر سنگدل باشی که بچه خودتو شیر ندی؟ این طفل معصوم داره از گشنگی تلف میشه. صدای گریه‌شو نمیشنوی؟ شهناز حق به جانب گفت. نمیخوامش. من اون بچه رو نمیخوام. دست از سرم بردار کیومرث. وگرنه به خدا میزنم یه بلایی سر خودم و اون بچه میارم. اصلا این زن کنار تو چی کار میکنه؟ این زنی که منو هل داد و باعث شد بچم زود به دنیا بیاد که این وضعیت چشماش باشه. طلا خاتون انگار که مجبور بود طرف شهنازو بگیره، تشری به کیومرث زد و گفت تو اصلا چی کار به این کارا داری مرد؟ این کارا زنونه است، به تو ربطی نداره. برای اون بچه هم دایه گرفتیم، شیر دایش رو میخوره. تو چرا دخالت میکنی؟ به جای دلداری دادن زنت بدتر بلوا به پا میکنی. اینو گفت و شهنازو با خودش به سمت شاه نشین برد. چهره کیومرث هم نشون میداد که عصبانیتش کمتر که نشده هیچ، بیشترم شده. به سختی و با کمک مراد نشوندیمش لبه حوض و کمی آب به صورتش زدم. کیومرث با حال غریبی گفت قلبم داره از حرکت وای میسته محجبین. حس میکنم هر آن ممکنه بمیرم. هر بار به صورت اون طفل معصوم فکر میکنم کل تنم گر میگیره. نمیتونم بشینم و دست روی دست بذارم. این زن ذره عاطفه نداره. مادرم هم سر لج من و تو طرف شهنازو میگیره. باید این بچه رو ببرم شهر. باید ببرمش شفاخونه ببینم نظر طبیب چیه. اونجا چی میگن؟ با غصه کمی شونه هاشو ماساژ دادم. نکن اینجوری با خودت جونم. ببین چی به روز خودت آوردی. باشه. هر جا لازمه ببرش. فقط تو رو خدا اینقدر هرس نخور. اون شب هر سختی بود بالا سر کیومرث نشستم و با کلی جوشونده که مهسا گفته بودم واسش آماده کنه مجبورش کردم بخوابه. نیمه های شب بود که خوابش برد. بعد از خوابیدنش از اتاق بیرون زدم. میخواستم برم سهرابو ببینم. آخه اون روز اصلا درست حسابی ندیده بودمش. داشتم به سمت اتاق مهسا میرفتم که ماشینی درست وسط حیاط عمارت از حرکت ایستاد. کنجکاو نگاهی به پایین انداختم. زن و مردی از ماشین پیاده شدن. زن انگار حال خوشی نداشت. چشمامو ریز کردم و با دقت نگاهشون کردم. پدر و مادر شهناز به عمارت اومده بودن. سری به سمت اتاق مهسا رفتم چون اصلا دوست نداشتم باهاشون روبرو بشم. جفتشونو فقط یه بار، اونم موقع عقد شهناز و کیومرث دیده بودم. مادر شهناز زنی مغرور شبیه به خود شهناز بود. وارد اتاق که شدم مهسا هنوز بیدار بود. سهراب روی پاش خوابونده بود. آروم بچه رو بغل گرفتم و گفتم انگار این ماجرا تمومی نداره. پدر و مادر شهناز اومدن. مهسا کمی دور و بر و پایید و پاشو در رو باز کرد و پشت درم چک کرد و بعد آروم در رو بست و برگشت و گفت یه فکرایی تو سرم محجبین. من فکر میکنم شهناز به عمد خودشو از پله ها زمین زده تا از شر بچه خلاص بشه. شایدم دردش شروع شده بوده و خواسته اینجوری بهونه‌ای برای زود به دنیا اومدن بچه داشته باشه. هرچی که هست این زن خودش خوب میدونه که ممکنه امروز و فردا دستش رو بشه. تو به کسی شک نداری؟ مرد تو این عمارت نبوده که سر و سری با شهناز داشته باشه؟ اگه بتونی اون مردو پیدا کنی شاید بشه دست شهناز رو کرد. هرچی فکر میکردم چیزی به ذهنم نمیرسید جز مراد و دو مرد دیگه‌ای که وظیفه نگهبانی رو به عهده داشتن و یه مرد دیگه که مسئول طویله بود و همینطور مباشر خان شخص خاصی به عمارت رفت و آمد نداشت. تمام اون آدما هم متأهل و خانواده دار بودن. از طرفی هم آدمای چشم‌پاکی بودن و اهل این دوز و کلکا نبودن. شهناز هم به گفته کیومرث پا از ده بیرون نذاشته بود. برای همین کلافه گفتم نمیدونم مهسا، هیچی به ذهنم نمیرسه. خودت مردای این عمارت رو تو این چند وقت دیدی؟ بهشون میاد دست به همچین کاری زده باشن؟ اصلا کی جرأت داره به زن خان و برادرزاده طلا خاتون
نگاه چپ بندازه. چه رسد به این که استغفرالله. مهسا بلند شد و رفت پشت پنجره ایستاد و همونطور که داشت حیاط عمارت رو نگاه میکرد با لحن پرتردیدی گفت: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.